وقتی به ذهن‌های برجسته‌ای مثل استیون هاکینگ فکر می‌کنیم که با ضریب هوشی فوق‌العاده 160 و با وجود بیماری ALS یکی از بزرگترین فیزیکدانان و نوابغ قرن بودن، نمیتونیم از خودمون نپرسیم چطور مغز اون تونسته چنین عملکرد بی‌نظیری داشته باشه. سلام به همه دوستان عزیز. بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی. امروز با یک موضوع مهم و جذاب در خدمتتون هستیم: پیشگیری از آلزایمر و تقویت حافظه. قبل از اینکه به علائم و راهکارهای پیشگیری بپردازیم، بیاد ببینیم آلزایمر چی است. آلزایمر یکی از شایع‌ترین انواع زوال عقل هستش که به تدریج حافظه و عملکرد شناختی فرد رو تحت تاثیر قرار میده. ببین دوستان، مغز ما یک قسمت داره به نام هیپوکامپ. حالا کار این قسمت چی هست؟ محل ایجاد حافظه کوتاه مدت و بلند مدت هست و به هدایت و مسیریابی ما کمک میکنه. و در صورت بروز بیماری آلزایمر از اولین نواحی مغز هستش که دچار آسیب میبینه و با آسیب این قسمت باعث از دست دادن حافظه و توانایی شناختی و مسیریابی افراد میشه. اما نگران نباشید، مثل تمام بیماری های دیگه آلزایمر هم روش های پیشگیری خودش رو داره. من تو این ویدیو 5 علائم هشدار بروز زودرس آلزایمر رو علاوه این که چه راهکارهایی برای پیشگیری از آلزایمر داریم رو خدمتتون عرض خواهم کرد. اولین علامت هشدار فراموشی اتفاقات اخیر و اسامی هست. دومین علامت مشکل در برنامه‌ریزی و حل مسائل هستش. برای انجام کارهای روزمره و روتین، حتی تهیه غذا، همین افراد دچار مشکل میشن. سومین علامتمون که هشدار دهنده هست سردرگمی در مکان و زمان هستش که مربوط میشه به جهتیابی افراد که اون هم علتش کوچیک شدن قسمت هیپوکامپ مغز هستش که چند دقیقه قبل خدمتتون عرض کردم با مسیریابی ما در ارتباط هستش. مورد بعدی تغییرات در بینایی و گفتار هست. دشواری در خواندن و تشخیص فاصله ها دارن. و مورد آخر این هستش که افراد مبتلا به آلزایمر تکرار سوالات رو دارن، مدام سوالات تکراری میپرسن، یادشون هم نیست که ممکنه همین سوال رو قبلا پرسیده باشن. خب دوستان، ما مشکل رو میدونیم، علائم رو هم میدونیم، اما چطور جلوی این بیماری رو بگیریم؟ قدم اول فعال نگه داشتن مغزه. مغز به قسمت‌های مختلف تقسیم میشه که هر قسمت رو یک لوب میگن بهش. هر لوب مغز وظایف خاصی داره و عملکردهای خاصی رو هم کنترل میکنه. هر کدوم از این لوب‌ها که آسیب ببینن، اون قسمت از عملکردهای ما دچار اختلال میشن. لوب فرونتال یا پیشانی مغز هم باعث توانایی‌های شناختی ما میشه. پس این قسمت باید فعال نگه داشته باشه. بهترین روش برای فعال کردن قسمت پیشانی مغز که شناختی هست، حل کردن جدول هست، مخصوصا جدول سودوکو یا جدول اعداد و همچنین حل پازل. در تحقیقات دکتر کوسیک که از مدیران مؤسسه تحقیقات اعصاب دانشگاه کالیفرنیا هستند، به این نتیجه رسیدن که مغز افراد بزرگسالی که پازل حل میکنن در مقایسه با همسنهای خودشون که فعالیت مغزی پیچیده‌ای ندارند، حجم بزرگتری داره و اتصالات بین نورون هاشون بیشتر هست و این افراد به آلزایمر مبتلا نمیشن. قدم بعدی برای پیشگیری از آلزایمر و تقویت حافظه این هستش که مواظب سیستم قلب و عروقتون باشید. چه ربطی داره؟ هرچه سیستم قلب و عروقتون قوی تر باشه، به معنای خط لوله قوی تر مواد مغذی به مغزتون هست. یعنی قلب سالم برابر هستش با مغز سالم. فعالیت بدنی مناسب، ورزش کردن، سیگار نکشیدن، پیاده روی، شنا، دوچرخه سواری، تغذیه سالم داشتن، قند خون و فشار خون رو مخصوصا متعادل حفظ کردن باعث سلامت سیستم قلب و عروق میشه و به تناسب اون به مغزتون هم کمک زیادی میکنید. مورد سوم برای پیشگیری از آلزایمر این هست که بیشتر بخندید. در مورد سلامت مغز واقعا خنده بهترین دارو هستش، چون عمل خندیدن باعث کاهش هورمون‌های استرسی و کورتیزول میشه. خلق و خو رو تقویت میکنه، سیستم ایمنی رو افزایش میده و بهبود پیدا میکنه. خون رسانی بهتر مغز رو موجب میشه و به تناسب اون ارتباط بین نورون‌های مغزی رو افزایش میده و جلوی آلزایمر رو میگیره. به قول مارک توین، نژاد بشر یک سلاح واقعا مؤثر دارد و آن خنده است. دوستان عزیزم، اگر تا اینجای ویدیو مطلب آموزنده براتون داشته، لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو
حمایت کنید تا برسیم به هیجان انگیزترین قسمت ویدیو، مورد 5 و روش هاوکینگ. اما برسیم به مورد 5 که هیجان انگیزترین قسمت ویدیو هست. مطالعه و یادگیری دروس جدید و تحقیقات باعث پیشگیری از آلزایمر میشه. نام استیون هاوکینگ رو حتما شنیدید، فیزیکدان و نابغه کیهانشناسی قرن. ایشون به بیماری ALS هم مبتلا بودن، یعنی هیچ تحرک و فعالیت جسمی نداشتن. با وجود این IQ و ضریب هوشیشون 160 بوده، یعنی جزء نوابغ قرن هستن. اما تحقیقات نشون داده رمز فعال بودن بیش از حد مغزشون چی بوده؟ مطالعات و پژوهش‌های بسیار زیادیشون بوده. بیش از 40 مقاله، کتاب‌های علمی داشته، باعث افزایش ارتباط نورون‌های مغزشون بوده. تحقیقات نشون داده هرچی شما مطالعاتتون بیشتر باشه، مطالب جدید یاد بگیرید و اون رو انتقال بدید، نورون‌های عصبی اتصالشون با هم بیشتر میشه، مسیرهای جدیدی در مغز به وجود میاد و از بروز آلزایمر و ضعف حافظه پیشگیری میشه. مورد 6 دو زبانه بودن هست. ارتباطات و اتصالات جدید رو در مغز ایجاد میکنه. مورد 7 نوشیدن قهوه هست، اما نه به صورت افراطی. کافئین موجود در قهوه باعث افزایش تمرکز میشه و حافظه کوتاه مدت رو افزایش میده و تأثیر مثبتی در محافظت از سلول‌های مغزی داره. مورد 8 زردچوبه هست و ماده طلایی و معجزه‌آسای اون یعنی کرکمین. این ماده نقش مقابله با افسردگی و آلزایمر رو داره، چون این بیماری‌ها فاکتور نوروتروفیک مغز رو که یک هورمون رشد برای مغز هست رو کاهش میدن. کرکمین میاد برعکس اونها عمل میکنه، جلوشون رو میگیره و این ماده رو افزایش میده و به طور مستقیم در پیشگیری از آلزایمر تأثیر داره. چند تا نکته دیگه برای پیشگیری از آلزایمر خدمتتون عرض کنم. اینکه مشروبات الکلی باید محدود بشن، چون با افزایش سن باعث کوچیک شدن مغز و از دست دادن حافظه میشن، سلول‌های مغزی رو تخریب میکنن. مورد بعدی روابط اجتماعی بالا داشتن و دوستان جدید پیدا کردن و ارتباطات اجتماعی هست. مورد بعدی تک وظیفه‌ای بودن، یک کار رو انجام بدید، روش متمرکز بشید و بعد برید سراغ کار دیگه، کار چند وظیفه‌ای رو انجام ندید. مورد بعدی خواب کافی داشتن هست. سلول‌های مغزی فرصت ریکاوری و بازیابی خودش رو داشته باشن. در طی روز اگه بتونید 4 تا کوتاهی داشته باشید، باعث افزایش حافظه کوتاه مدتتون خواهد شد. نکته بعدی این که غذای پرچرب مصرف نکنید، چون باعث چاقی میشه. چاقی یک عامل خطر هست برای بروز دیابت. دیابت هم به نوبه خودش باعث آسیب به رگ‌های خونی مغز میشه، خونرسانی رو مختل میکنه و مانع ایجاد ارتباطات جدید در سلول‌های مغزی میشه. یک عامل برای بروز آلزایمر هست. اما یکی از نکات تغذیه‌ای بسیار مهم برای پیشگیری از آلزایمر مصرف روزانه اسفناج هست. یکی از تحقیقات مهم در دانشگاه هاروارد بر روی سبزیجات انجام شده، نشون داده که اسفناج تاثیر مستقیم در پیشگیری از بروز بیماری آلزایمر داره. ماده‌ای به نام بتا آمیلوئید که یک پروتئینی هست در بروز بیماری آلزایمر نقش مستقیم داره، با مصرف اسفناج درصدش بسیار پایین میاد و به مرور از بین میره. یعنی اسفناج تراکم این پروتئین رو در مغز کاهش میده و از بین میبره. به حفظ سلامت مغز کمک میکنه. از طرفی آهن و منیزیم موجود در اسفناج باعث افزایش تمرکز و هوشیاری ما میشن. اسفناج خواص ضد التهابی هم داره، چون التهاب مزمن میتونه به تخریب سلول‌های مغزی و زوال عقل منجر بشه. پس اسفناج حتما باید به وفور مصرف شه که جلوی التهاب رو بگیره. و از طرف دیگه فولاد یا همون ویتامین B9 موجود در اسفناج به کاهش سطح هوموسیستئین خون کمک میکنه. هوموسیستئین خون اگر بالا باشه با افزایش خطر زوال عقلی و آلزایمر مرتبط هست و فولاد باعث کاهش اون میشه. ویتامین K موجود در اسفناج هم باعث افزایش انعطاف پذیری مغز و جلوگیری از آسیب نورون ها میشه. دوستان عزیزم خیلی متشکرم از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید. مراقب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.